پس از به دست آوردن استقلالیت، جمهوری تاجیکستان با تأسیس قوه‌های مسلح خود شروع نمود. 23 فوریه سال 1993 همچون روز تأسیس ارتش ملی ثبت گردیده، همساله چون روز ارتش ملی تجلیل می شود. در این زمینه در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 دهه چمقلعه جماعت دهوتی سراسم درس کشاد تربیوی بخشیده به 33مین سالگرد روز ارتش ملی در موضوع ارتش نیروی ملت است برگزار گردید. در روند درس کشاد تربیوی دیرکتور مؤسسه جمعه و فرزانه و آموزگاران صنف‌های ابتدایی شرکت ورزیدند. نخست راهبر صنف 4 و احمد و لاله سخنرانی نموده ابراز داشت که ارتش ملی جمهوری تاجیکستان سال 1993 با تلاش‌های بی‌واسطه اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در شرایط مشکل تأسیس یافته مرحله‌های نهایت وزنین را طی کرد و امروز به سپری با اعتماد وطن و تامین کننده امنیت مملکت مبدل گشته است. سلام بر آن که میداند محبت کار ماست، احترامی جاودانی وطن پندار ماست. با تفاخری وطنداری خود بالیده ایم،
السلام بر آن که میداند سخن سرشار ماست. کلمه بهترین سخن بدیل قرین، هم عزت و حرمت این. السلام علیکم. السلام بر مردانی وطنداری وطن، السلام بر نوجوانانی وفاداری وطن. ما وطن داریم نامش تاجیکستانی عزیز، السلام بر این و پاسدارانی وطن. امروز در کشور ما عید ارتش ملی بخشیده به این سنه ما داریم چاره‌بینی. اولا سلامی پر از لطافت و نکیها نثار شما باشد استادان و همسبقانی عزیز. بعدم با خوشحالی عرض تمنیات می نماید که امروزها در سراسر کشور ما عید است، عیدی بدی و فرهنگ، عیدی نکی زمان، عیدی ارتش ملی. استادان و همسبقانی عزیز، این سنه فرخنده بهر شما مبارک باشد. 23 فوریه روز تشکیلیابی ارتش ملی جمهوری تاجیکستان جشن گرفته می شود. 23 فوریه سال 1993 بار اول در شهر دوشنبه عسکران و افسران تاجیکستان صف آراسته پرد حربی تشکیل دادند و این نخستین پرد حربی ملی جمهوری صاحب استقلال بود. سال 2005 تاجیکستان توانست که حمایت سرحدی خود را کاملا به عهده خود بگیرند، یعنی خانه‌های ترکیبی ارتشی ملی شدند. آنها تاجیکستان را اکنون از هر گونه خطری بیرون حس می‌نمودند و یگان آدم بیگانه نمی‌توانست که تاجیکستان را عبور نماید. در جمهوری ما قانون درباره اقتداری عمومی و خدمت حربی 26 ایلول سال 1993 قبول کرده شده است. ارتش ملی تاجیکستان ارتشی صلح و ثبات است. یک پارچگی کشور برای مردم ما از همه مهم است. این نکته را پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان از منبری بلند ابراز نموده است. موافق آن شهروندان جمهوری تاجیکستان که تا روز دعوت نشان به 18 رسیده است، خدمتی حربی وظیفه‌دار و پر افتخار و مقدس برای هر یک شهروندان است. مدافع وطن نه تنها وظیفه مهمی دولت بلکه کاری تمامی حق ما، وظیفه مقدسی هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان می باشد. جشن زیبایت مبارک تاجیکستانی عزیز، پایدار باشی همیشه تاجیکستانی عزیز. افشا کنم محبتم به ارتشی تو ای وطن، بگردم افسرت وطن، دوستت دارم چون جان و تن. جشن ارتش مبارک به مردمان کشور، بر دختر و بر پسر به جمله نه بشر. جشن ارتش مبارک به مردمان کشور، بر دختر و بر پسر به جمله نه بشر. معروف گردد همیشه ارتش تاجیکستان، همیشه افسران را خدا شود نگهبان. وطن تو کردی کلان، مرا جولان پرتوان، تو مثل مادر منی همیشه هستی مهربان. ارتش باشد نگهبان کشور را از دل و جان، دور سازد پی دشمن دائم از تاجیکستان. ای وطن ای کشور آزادم، من زی مادر بخریفت زدم، تا که باشم همدم و همراز تو، گشتم مادر وطن سرباز تو. خدمت به وطن قرض جوانمردی است، آبادی ملک خدمت هر انسان است. گلشنی پر نعمتی دوران من، منبع الهام به پایان من. گلشنی پر نعمتی دوران من.
فخر من ایمانی من این دیاری تاجیکستانی من است مادری دلبند و جانانی من است این دیاری تاجیکستانی من است مادری دلبند و جانانی من است. بالاترین معیار وطنداری و وطندوستی راستند به قدر وطن ملت و دولت صاحب استقلال به جا آوردن خدمت و حفظ مرز بومی آن است. حفظ وطن حمایت منفعت دولت تحکیم استقلالیت امنیت و اقتدار مدافعی آن وظیفه مقدس شهروند است. وقتی که ما خوانندگان مفهوم وطن دوستی را شرح می‌دهیم پیش از همه محافظت وطن و یکپارچگی مردم بومی کشور را باید در نظر گیریم. حفظ وطن، صلح و ثبات، آسایشتگی مردم سرزمینمان گهواره اساسی جامعه دموکراتی و حقوق بنیاد میباشند. قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان در هر دوری زمان کفیل روزگار آسایشته و با فراغتی کشور است. بگذار آن همیشه چون رمزی سعادتمند قدرتناکش مردم شریف وطن عزیزمان باقی ماند. عیدت مبارک سربازان شجاع وطن، فرزندان دلیر کشور، مردان باننگون ناموس ملت. وطن یک رکن هستی ملت و نعمتی بزرگی به‌بها است. السلام ای بچه ها، چرا نشستید اینجا؟ دایر با کدام موضوع صحبت میکنید شما؟ یک بازی عجایب اینجا تشکیل نماید. اگر خواهی شریک شو همراه هم میکنن. من هم رازی جوهره جان همراه شویم شما را. چی گونه باز باشد با خبر کنید ما را. بهترین آرزو نام بازی ما بیان نماید اندیشه ها را. فردا که شوی کلان چی میشوی جوهره جان؟ معلم یا که مهندس یا که دکتری کلان؟ وقتی من کلان شوم دانند راننده شوم مسافران را دائم به منزل میرسانم. کلان شوم من اگر کارمند بانک می شوم صاحب پول بسیار خانوادر می شوم. من می شوم آموزگار وقتی که شوم کلان درس می دهم شاگردان می نمایم نقطه‌دان. عسکری کشور شوم وقتی که در دم کلان با مهربان محبت کشورم را نگهبان. ابو علی جوهره جان بگو تو بحر مایان کدام آرزو بهترین غالب کدام مایان؟ ما هم گر شویم کلان اول می شویم پاسبان ملک زیبای خود را دائم شویم نگهبان. دلم درد میکنم درمان ندارم بجوز آبی وطن درمان ندارم. خدای ملتم را در پگاه گیر که چند سال باز من جان ندارم. امر وطن است فرض ما شام و سحر راه وطن است طرز ما شام و سحر ما را چو حیاتی به نظر داده است پیش وطن است قرض ما شام و سحر. ما سپاهی تویم ای وطن دادخواهی تویم ای وطن دشمنت بیای وطن می شود پیرخم بر تن او کفم می شود. تو افسری هموطن برادری سربلند در دفاع سرزمین بینمایی از دشمن ایمن. رئیس ارتش ملی مبارک بخری همه محافظان کشور سالم باشد همیشه.
با این ساعت تربیوی ما که بخشیده به 23 فوریه روز ارتش ملی بود و خاتمه رسید. حالا سخن به دیرکتور مؤسسه محترمه جمعه و فرزانه داده می شود. امروز روزی هست که رمز شجاع و دلیر تاجیکستان عزیزمان را معرفی می کند. امروزها در سراسر کشورمان این جشن ملی را پیشواز می گیرند با تنتنه. ارتش ملی زاده دوران استقلال بوده، روز از روز با دستگیری همه جانبه گنرال ارتش ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با اعتمادتر و شجاعتر گردیده ایستاده است. ما و شما باید هر یکی ما و شما باید دانیم که قرض هر یک شهروند خدمت به وطن مادر می باشد. جوانان با دانش و با خصلت‌های نیکی خود خدمت به وطن کرده برای حمایه برز و بوم وطن عزیز خویش همیشه آماده باشند. برای برگزاری چنین یک درس نمونوی به معلمه عزیز احمدова اظهار سپاس می نمایم و به خوانندگانی که اشتراک فعالانه نمودند منتداری خویش را بیان می کنم. سپس ضمن ساعت تربیوی خوانندگان دایر به تاریخ تأسیس یابی، مرحله‌های رشد و نقش قوه‌های مسلح در تامین صلح و ثبات و امنیت کشور معلومات مفصل پیشنهاد نمودند و در رفت درس کشاد خوانندگان با قرائت شعرها، معروضه‌های پرمضمون و رقص و سرود برآمد نموده ابراز داشتند که خدمت به وطن قرض مقدس هر یک شهروند می باشد که محتوایش وطن دوستی و خدمت به آن بود. به درس کشاد تربیوی حسن دیگر بخشیده بسیار جالب و پرمضمون بود. و در فرجام دیرکتور مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 جمعه و فرزانه جمع بحث نمودند. مقصد از برگزاری چاره‌بینی مذکور بلند برداشتن حس وطن دوستی، احترام به ارتش ملی و تربیت جوانان در روحیه حفظ ارزش‌های ملی و حمایت وطن به حساب می رود.